فهمیدن که برای دسیسه ساخته بودن. ها باز پس شما را خواستن، باز خواستن که پس بیایید ترکو. خب آقای توفیقی، اگه مختصر از پروگرام‌هایتان به خاطر رشد اقتصادی افغانستان بگوین، چی پروگرام‌ها دارن؟ عرض کردم مختصر اینجا پیشترم عرض کردم. اول سه اهداف ملی و اساسی ما که هست تهیه برق برای کل افغانستان. امروز سیستم تکنیک بسیار تغییر کرده. ضرور نیست که شما دریا را پرتین و بند پرتین و بسیم با 3 سال کار کنید. حالا یک توربین بخرین صاحب بیارین در ظرف 2 ماه براتون نصب میکنه. مشکلی که توربین چی است؟ من 6 ماه پیش دیگه رفتم اروپا، این بالای بسیار کلان داره، پرهای بسیار کلان داره، 60 متر 30 متر. همین خود پای هزی باز ما با کمپانی ها هست به تماس شدم که خودی تمی توربینش بده دیگه ساختش ما در وقت خود میکنیم. هم که ترانسپورت ازش ها آسان شه. ما حساب کردیم 1 کیلوواتش $1000 تمام میشه. و یک سرجم که شما رو به 10 سال استهلاک کنین 1 کیلووات برق برای شما 2 افغانی تمام میشه. شما دونیم افغانی بفروشید. ما این رو گارانتی میکنم که برای شما چیز میکنه. ایسا اقتصادی است. برق دوم آب است. بله دوم آبیاری. یا امروز توربینای صاحب که توسط باد چرخ میخونند در یک ساعت تقریبا 100,000 جریب زمینه. من خیال دارم که این دشت بکوا، دشت حیرتان، دشت طرف غزنی رفتین بالا، طرف دشت بکوا کجا اینجا جای اینجا حتی در قندار من زیر زمینی اونجا یک وجود داره که فرضاً این خود مطالعه شده است. من سابق در افغانستان ما یک مطالعه دفتری بسیار خوبی داشتیم به نام سروی جیولوژی و سروی آب در دارالمعلمان بود که متاسفانه او دفتر از بین بردن، مگر ارقامش پیش آلمانا موجود است. من یقین دارم. از این خاطر شما میگین که آلمانا برای بازسازی افغانستان بله به خاطر چیز کار کرده در این مورد. چون کار کرده میفهمه در کدام منطقه آب چی وقت میباشه چی نه وقت نمیباشه چی کار کرده میتونه و در صنایع ما هم کمک کردن. نه اینکه بهار فابریکیش به ما کمک کردن، صنایع دیگر کمک کردن. همیشه یک نظر دوستی البته نه استثماری بد نداره، نه کدام نظر استثماری بلکه یک نظر دوستی رفیقانه ما داشتیم اینا. خب بسیار خوب. لیکن خب برق است دیگه پروگرام اقتصادی که داریم برای اگه یک امکانات ضرورت داره. بله یعنی کار میره از کجا چطور میکنیم؟ این پروگرام داریم که عملی شود. انصاف ساده ما بگیم در وقت داوطلب ما 40 پروژه داشتم. 40 پروژه 3 میلیارد برآوردش و 3 میلیارد دلار 11 میلیارد. ما رفتیم به ایران قرضه خواستیم. قرضه که از پیش خواستیم ما یک پروژه ما بود به زوبهان 100,000 تن. وقتی که با ایرانی‌ها مطرح بحث کردیم گفت چطور؟ ما گفتم به این رقم اینو از گاز میگیریم زغال کانال اترکایی گفت که میشه که برای ما هم 100,000 تن بگیریم 10 ساله پیسیش برای پیشکی میته. ما گفتیم کور از خدا چی میخواد چی میبینا صاحب ساده شو خدا بخشه. داوود خان برای ما تلفن کرد. من گفتم این بسوی محل نمیشه شما اسوی بالا حل کنید. نه باز کردیم مگه شو برای من تلفن کرد خدا بخشه داوود خان که انجینیر صاحب بنصر یونان نظر گفتم امین گپ صاحب کور از خدا چی میخواد دو چشم بینا او خیر صاحب من گفتم تنها نه شدن سرش میفروشم بلکه اینا صاحب ایرانی ها مواد خام خود از استالیان میارن که هم 30% است. من اینجا 50% مواد خام بود. همین خط باشد کابل صاحب مورد بحث ما بود طرح شده کد نقشه و مجوز خط ریل کابل مشهد. گفتم این خط ریل مکام میرفته و ما یک استفاده بسیار خوب میکنیم این نام بکنیم و حتی بعدن پاکستانی ها حاضر شدن که ما اگر این قندار گرفته شه ما هم از استفاده میکنیم 100,000 تن برای ما آقای توفیق بگیری. گفتیم که حد میزنیم چرا نیست بس ما میگیریم 100,000 تن مگر 100,000 تن برای خود ما گرفتیم 50,000 تن ضرورت افغانستان ما سنجیدیم. باز گفتیم خود از مرور زمان این یک انکشاف پیدا میکنه بهتر است که امیر 100,000 تن بگیریم باز دیده شه. باز حتی همین خط ریل ما میخواستیم بسازیم یک کمپانی کانادایی پیدا شد گفت که ما 30% شریک میشیم. همین خط ریل ساختنش بسازه همین قطعه چیز میگن در آلمان شینی میگن در انگلیس ها ریل میگن این ساختن از یک تکنیک خاص داره هر کس نمیتونه. خود ایرانی ها ما گفت که ما 2 سال انتظار میکشیم هنوز خطای ما پورا نمیشه هزار جای نمیرسه. بازو گفت ما 30% شریک میشیم همین خطای ریل هم برای شما میسازیم که در کل افغانستان و دیگر تا صادرات کنیم. خب بسیار زیاد تشکر لطف کردین وقتی ما پوره شد. تشکر سلامت باشید. از شما تشکر. امید